جونم به اون قدیمان کارتونا و فیلما، شاید که مثل حالا خوش ساخت نبودن، اما یه حال بهتری داشت، یه حس دیگه ای بود. تن تن پلنگ صورتی، تام و جری رابین هود. ما هم عسل میخوردیم وقتی بامزی میدیدیم، مثل جناب بابراس نقاشی میکشیدیم، دستمال به سر میبستیم هر بار با کایکو داداش. اون وقتا اسفناجم مزه بهتری داشت. الان همه تو گوشی، تنها تو نتفلیکسن، تنها میگن میخندن، تنهایی مینویسن. اون وقت خونواده بی اینترنت پرو جمع میشدن، همه با خانه سبز خسرو. سبز به همیشه سبز. ما زندگی میکردیم مثل مجید و بیبی، لیست ما لیست عشق بود نه لیست IMDb. پدر سالار و عروس، گلنار پت و مدعیتی، بگو روزا کجا رفت جناب چت GPT.